بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت خداوند متعال به حضرت موسی حرف زد و کلام کرد و نصیحت کرد که حضرت موسی را فرمود تا خود تو کچیم خو ندیده که شیطان فوت کرده یا شیطان مرده، میت چیر ندیده، تو از شر شیطان، از وسوسه های شیطان در امان نیستی. کلانترین دشمنی از شما ابلیس است. کلانترین دشمنی از شما شیطان است و خصوصا در آخر زمان شیطان اپدیت میشنه. شیطان اطلاعات چی، انفارمیشن چی از بسیار ها کده بسیار زیاد است. هر کدام را مطابق فکر چی، مطابق ذهن چی، مطابق افکار چی و مطابق عادات چی بازی میده. یک آدم به احساس کمتری مبتلا هسته، یا یک دختر یا یک بچه به احساس کمتری مبتلا هسته، او را در مختلف طریقه ها در منی تیک توک می رشیره که از این سوشل میدیا استفاده کرده و امو احساس کمتری خوره تبدیل کنه به احساس برتری و بی‌حیایی را نمایش میده، در حالی که این درو شیطان چیر بازی میده و شیطان چیر دوکه داده. لذا پناه بخواهیم از شر شیطان و از شر ابلیس، از وسوسه هایی که انسان را نابود مونه، انسان را هلاک مونه. پروردگار عالم در آخر الزمان شما را از شر شیطان محفوظ بیله. الهی آمین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.